مهاجرت کردن فقط خارج شدن از کشور نیست، ذهنت هم باید باهاش مهاجرت بکنی. خیلی فکر میکنن که سخت‌ترین بخش مهاجرت بستن چمدون و خدافظی از خانواده و دوستا و یاد گرفتن یه زبون تازه است. اما من باید یاد بگیرم که ذهنمو آماده ساختن یه هویت جدید بکنم. تو اطرافیانتون حتما کسایی رو میشناسید که مهاجرت کردن و بعد از مدتی به کشور خودشون برگشتن. وقتی ازشون میپرسی چی شد که برگشتی، میگن خیلی سخت بود، خیلی دلم تنگ شده بود، دیگه نمیتونستم تحمل کنم. هیچ جای دنیا ایران نمیشه. اما هیچ کدوم از این جوابا درست نیست. این افراد نتونستن از لحاظ ذهنی مهاجرت بکنن. بیولوژیکی هم که بخوایم بهش نگاه بکنیم، چارلز داروین میگه که گونه‌ای توی بقا موفق تره که بتونه خودش رو با محیط زودتر آداپته بکنه، نه گونه‌ای که سریع‌تره یا اون گونه‌ای که خیلی قدرتمندتره. میتونه خودش رو با شرایط جدید همسو بکنه و همسو کردن خودت با شرایط به تو یه هویت جدید میده.